Starting with the name of Allah, the most compassionate, most merciful, most gracious. Dear student, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we are talking about lecture number 9 regarding the business ethics, an important topic that is about corporate social responsibilities and organizational approach to its ethics, or we can also say CSR. That C stands for corporate, S stands for social, R stands for responsibility. So what is CSR? What are the importance of CSR? What are the needs of CSR? We are talking about this important topic, sir. امروز ما در مسئولیت اجتماعی که از طریق ادارات مختلف باید این مسئولیت اجتماعی در نظر گرفته شود. در مورد نمو مسئولیت اجتماعی ما گپ میزنیم که توسط کارپوریشن ها، فرمز و کمپانی ها و اندستری باید این در نظر گرفته شود. طبعا وقتی که یک کمپانی ایجاد می شود، یک کمپانی می آید با میان فعالیت های اقتصادی خود را در راه میگذارد، به خاطر فعالیت خود را ادامه می یابد تا که فایده کند. مثلا به خاطر مفاد این کمپانی ها ایجاد شده، جو شده، در پالوی که خدمات انجام بده مفاد را خیلی زیادی هم باید به دست بیاره، که این هم از اهدافی از CSR هستند که ما میگیم اگر یک کمپانی بیاید مفاد را که به دست میاره، در پالویی که مفاد را به دست داره، مفاد و فایده جامعه را هم در نظر بگیره که فعالیت اقتصادی ما چقدر مفید و چقدر فایده‌مند است برای جامعه، برای مردم. طوری نباشد مثلا که صرف ما مفاد را به دست بیاریم، دیگر آلودگی هوا، آلودگی و آب، آلودگی محیط مثلا در نظر نگیریم، حفظ صحت را در نظر نگیریم، مسائل دیگر ما در نظر نگیریم، بلکه جامعه و هم مردم فعالیت اقتصادی ما شما که در یک جامعه ما شما انجام بدیم، جامعه ما از ما شما محفوظ نباشد، این را ما باز میگیم که ان اتیکل، یک کار غیر اخلاقی است. به این خاطر ما امروز که CSR میخوانیم معنی این هستن هر چقدر که فایده به خود ما میرسه امو قدر از اضافه تر ما باید فایده ما به مردم و جامعه برسه، که این میره ما CSR میگیم یا corporate social responsibility. So our topic is about corporate social responsibility in organization approach to its ethics. Now, introduction to CSR or corporate social responsibility. As we are talking here that ethics is more than a matter of individual behavior. It is all about organizational behavior. Implies action aren't based solely on personal value alone. They are influenced by other members of the organization, from top managers and supervisors to co-workers and subordinates. So how can ethical company be created and sustained? In this chapter we will examine some of the most reasonable answer to these questions. So ethics is more than a matter of individual behaviors. ما فقط در اینجا وقتی که کلمه ethics را یا اخلاق را ما ذکر میکنیم، یاد میکنیم، به معنی این هستن که صرف اخلاق فردی، ولی ما در پالوی اخلاق فردی و اخلاق اجتماعی را هم باید در نظر بگیریم که اون ما organizational behavior در اداراتی که مثلا کار میکنه مردم و از کدام رویه و اخلاق استفاده میکند در ادارات و سازمان، اون ما organizational behavior استفاده میگیم برش. یعنی نه تنها که اخلاق باید فردی باشه، ولی به شکل دست جمعی اداری و سازمان ها هم باید از اخلاق روش خود استفاده بکنه، به خاطر که اینمی سازمان هایی که در یک جامعه ایجاد شده به خاطر فراهم سازی سهولت به جامعه، نه به این که مثلا ایجاد شده فراهم بسازد مشکل و اذیت باشد به جامعه، که این از فعالیت های اقتصادی ما شما در جهات اخلاق باز نمی آید. و این خاطر ما کوشش کنیم که همه فعالیت های مطابق اصول اخلاق تجارت و اصول اخلاق اسلام باشد. So that's why in this chapter ما در این موضوع چپتر ما یاد میکنیم که کمپانی ها و سازمان های بزرگ چی مسئولیت اجتماعی داره در قبال جامعه و مردم که در اوجه او فعالیت خود را شروع کرده یا انجام داده. So social responsibility is a duty of every individual has to perform as to
maintain a balance between the company and the ecosystem. مسئولیت اجتماعی وظیفه هر فردی ما شما هستند که این را ما با شما انجام بدیم تا که ما بتانیم امو توازن بین کمپانی های بزرگ و همچنان محیط زیست را در قرار بدهید. مثلا محیط زیست را باید متاثر نسازیم. اکوسیستم ما که در اوج حیوان است، انسان است، خزنده است، نبات است، این سیستم ما یک رابطه متمادل، یک رابطه توازن باید داشته باشد همراه کمپانی ها تا که توسط سازمان های بزرگ صنعتی ما شما ایجابی نشود که مثلا محیط بیرونی اکوسیستم ما که در اوج انسان و حیوان و خزنده و نبات هستند متضرر باشد. اینا ما اکوسیستم میگیم، یعنی این مسئولیت اجتماعی ما هستند. در جامعه باید محیط را ما مثلا نگاه کنیم، حفظ مراقبت محیط صورت بگیرد. So striving for social responsibility help individuals, organizations, government have a positive impact on development, business and society with a positive contribution to bottom line results. اگر ما کوشش بکشیم در مورد مسئولیت های اجتماعی خود ما همکاری میکند، همکار است همراه هم به پیشرفت جامعه، هم به توسط پیشرفت فرد و هم به پیشرفت یک تجارت خود ما که ما انجام بدیم. اگر ما از مسئولیت اجتماعی خود برخوردار باشیم پس میدانیم ما یک تغییر مثبت بیاریم در جامعه، در بزنس خود ما و در همچنان در جامعه ما شما و همچنان در پیشرفت یک مملکت. به این خاطر ما مکلف به این هستیم که ما این نقطه را در نظر بگیریم. It pertains not only to business organization but also to everyone whose any action impacts the environment. که خود CSR صرف فرد به مربوط به اداره هم نمیشد که مثلا یک فرد و اداره موجود در زیر بحث و چتر خود بگیریم، ولی هر شخص مسئولیتشان که هر عملکردی را انجام میدهد تاثیرگذار هستند برای محیط، تاثیرگذار باشه برای محیط. خود مکلف هستند که از مسئولیت اجتماعی خود استفاده کرده تا که محیط را آسیب نرسانند، فایدهش به محیط برسد. This responsibility can be passive by avoiding engaging in socially harmful acts or active by performing activity that directly advance social goals. اگر این مسئولیت را ما به شکل غیر فعال و یا از خود جلوگیری بکنیم در بعض فعالیت‌های اجتماعی خود تا که اجتماع فعالیت پیشرفت بکنه خود دور نگاه بکنیم، این مستقیما یک تاثیر خاص دارد بالای اهداف اجتماعی ما شما. به خاطر ما کوشش بکنیم که فعالیت را که انجام بدیم مطابق اصول اخلاقی تجارت و اصول اخلاقی اسلام در مورد تجارت چیزی که گفته شده او را رعایت بکنیم تا که ما بزنس یا تجارت خود ما به پیش ببریم، هم جامعه پیشرفت کنه، هم به جامعه انسانی ارزش‌های انسانی فایده برسه و هم ما یک چیز را به دست بیاریم. So there is now we are defining the social responsibility. ما تعریف میکنیم که خود CSR چی معنا داره یا CSR بحث خود را از چی بحث میکنه. So CSR یا social responsibility, what is CSR یا social responsibility? The continuing commitment by business to behave ethically and to contribute to a sustainable economic development while improving the quality of life of the workforce and their family as well as the local community and societies. It is very clear from the definition you understand the continuous commitment and promise of all the business organizations that they should or they must act accordingly, behave and act accordingly, ethically, which could contribute and help us with the proper economic developments and proper economic growth, while this will also improve as well as the quality of the life of the employee and the workers, beside as well their families. The families of the employee and co-workers will also be enhanced and improved in the community. So the continuous effort that we are all doing for the sustaining of the economic growth and development, that is only possible that we have to have a continuous
commitment and promise in regard to helping to act accordingly according to the ethics, according to the ethics of a business ethically, then finally we can have a great opportunity for the advancement and enhancement of our social life as well as our personal life. So corporate social responsibility or the ethical behavior of the company خود مسئولیت اجتماعی سازمان ها و کارخانه سازمان ها و اداره ها این هستند که بر خودش با اخلاق اصولی اخلاقی باشد و مطابق اصول اخلاق باشد. CSR encompasses the economic, legal, ethical, philanthropic expectation placed on organization by society at a given point of the times. So if we talked about here regarding the pyramid of corporate social responsibility, اگر ما هرم مسئولیت اجتماعی یک سازمان را مطالعه کنیم، در اینجا ما گفته میتونیم که 4 نوع فعالیت های خود را مسئولیت های خود را یک سازمان باید انجام بده که یک فیلانتروپیک ریسپانسیبیلیتی شروع میکنیم اول تر از مثلا اکونومیک ریسپانسیبیلیتی میریم به لیگل ریسپانسیبیلیتی، ethical responsibility and philanthropic responsibility. اس 4 نوع مسئولیت های اجتماعی باید توسط کمپانی ها صورت بگیره که هر کدامش در اینجا ما شما یعنی سرشان بحث میکنیم. The first social responsibility including 4 dimensions. هر مسئولیت اجتماعی ما شما 4 بعد داره یعنی 4 پالو داره. It start with the legal dimensions or ethical dimension and many more as well. در بخش ethical dimension در بخش legal dimension اگر بعد حقوقی ما شما در فعالیت اجتماعی ما در فعالیت اقتصادی ما ببینیم یعنی refers to obeying government laws and regulations, civil law that is the rights of duty of individual organization, and criminal law that is prohibited specific actions and impose fine, imprisonment as punishment for breaking the law. هر اداره اجتماعی سازمان های اجتماعی که به خاطر مفاد ایجاد شده به خاطر فعالیت های اقتصادی در پالویی که مثلا اخلاقا از بعد حقوقی هم استفاده شود، مثلا قوانین که به خاطر تجارت ایجاد شده قوانین را مراعات بکنه، تکس به وقت خود بده، مالیه، مثلا چیزهای دیگری که مسئولیت های از طریق اداره های اقتصادی برشان توصیه می شود او را باید در نظر گرفته پیش ببریم. یعنی ما وقتی که فعالیت خود را یک فعالیت اقتصادی خود را انجام بدیم ما فعالیت حقوقی شما مسئولیت حقوقی ما شمایی هستند که ما مطابق قوانین همه فعالیت های خود را انجام بدیم تا که به هیچ کس آسیب نرسانیم. این ما illegal dimension میگیم. دوم کس ethical dimension یعنی امو بعد اخلاقی را ما شما در نظر بگیریم، یعنی از اخلاق استفاده کنیم در بزنس خود ما. So behaviors and activity that are expected or prohibited by organization members, the community and society, or the standards or norms or expectations that reflect the concern of major stakeholder, as it is said that good ethics is a good business. So ما باید از بعد اخلاقی خود در فعالیت های روزمره فعالیت های اقتصادی خود استفاده بکنیم، از اخلاق همه فعالیت های ما شما که توقعات از طرف کمپانی توقع از این می رود که مثلا او را ما باید انجام ندیم، او را باید انجام نشود، همه قسم جامعه از ما شما توقعش دارد باید او که انجام ندیم او باید انجام نشود. یعنی معنی است که همه معیارها و نرم هایی که به خاطر یک فعالیت اقتصادی ایجاد می شود باید ما اخلاق از روش و رفتار اخلاقی ما در اون فعالیت اقتصادی باید در نظر بگیریم، نه که مثلا با خود مفاد برسانیم به دیگه مفاد ما به کسی دیگر نرسه که بازو عملا یک کار ناشایسته هستند. So economic dimensions بعد اقتصادی هم در یک اداره و یک سازمان باید در نظر بگیریم. هر چقدر که کمپانی ها و شرکت های تجارتی ایجاد شده به خاطر به دست آوردن کسب کردن رشد اقتصادی هستند، یعنی همه فعالیت هایشان مطابق به خاطر رشد و کمایی و انکم زیاد می باشد. به این خاطر ما اگر انکم زیاد نظر بگیریم پول زیاد را مثلا
در نظر بگیریم، فایده زیاد در نظر بگیریم، از لحاظ اصول اخلاقی ما شما هم در نظر بگیریم که محیط را کثیف نسازیم، محیط را متضرر نسازیم، که یک از مو سوشال ریسپانسیبیلیتی، مسئولیت های ما یک از مسئولیتشان هستند. So how resources for the production of goods and services are distributed with social system? And consumer always favor socially responsible company or the most enamored with company that maximize profit. The profit motive was established as the primary incentive for the entrepreneurships. Business organization was the basic economic unit in our society. As such, its important role was to produce goods and services that consumer needed and wanted to make an acceptable profit in the business. So all our business activity in the organizations, inside the organization and factory and firms, are just to do some business activity that to get the profit from this business. But how these profits should be get, there should be a proper platform, a proper way to get these benefits, economic benefits and economic growth that should happen or that should take place in the societies, as well as the philanthropic dimensions. بعد بشر دوستی، یعنی اگر ما تجارت میکنیم، مفاد را به دست داریم، میاریم هر روز، ما این نکته را هم در نظر بگیریم که ما در جامعه ما افراد بیچاره و غریب داریم، باید اون را در نظر بگیریم، به او باید عمل کردیم ما شما به شکل بشر دوستانه فعالیت‌های خود انجام بدیم تا که فایده ما با ما افرادی که بی‌زحمت هستند، کسی را نداره، همراه او همکاری شود. So business contribution to society, charitable trust, this include actively engaging in acts or program to promote human welfare or goodwill. در این بعد سیاست ما همیشه کوشش به این میکنیم که کارهای ما خیریه باشد، به انسانهای ما خیر برسد، فعالیت‌های ما چقدر ما که انجام میدیم یا انجام میشین به خاطر بهبود سیستم‌های خیریه و به خاطر بهبود سیستم‌های رفاهی باید کار شود که در اینجا ما اینمی فکر فیلانتروپیک باید داشته باشیم. پس ما می‌دانیم که از یک سیاست دوستار ما استفاده کردیم و ما دانستیم که اینمی همه بعد زندگی خود عملا کنیم، هم خداوند اجرش به دنیا میده و هم اجرش به دنیای اخروی میده برای ما شما. So let's come ما در مورد اهمیت CSR گپ میزنیم که what are the importance of corporate social responsibility. What the importance of CSR increased with globalization as both investor and customer have become very sensitive to societal and environmental issue. CSR also help business organization to impulse their relation with local communities. CSR help us to increase the branding of the organizations. So CSR also help us to minimize the negative impact of business activity and create wealth and value for shareholder and community as a whole. It can lead to increased profitability in the long run. اگر ما بخوایم در وقتی طولانی‌تر مفاد را به دست بیاریم، ما باید از CSR استفاده بکنیم. یعنی اگر ما بگوییم که ما همیشه مفاد را به دست داریم بیاریم، باز ما این در لانگ رن، یعنی در گذشته میبخشیم در وقت طولانی تری دیگری ما شما در زندگی که ما شما میگذاریم فایده زیاد را مثلا به دست بیاریم اگر ما از اصول CSR خود را با خبر و سر خود ما تطبیق بکنیم در جامعه. پس ما چی ضرورت داریم به CSR؟ What are the need for social responsibilities? It is for the reason to fulfill long-run self-interest for the organizations. This is important to establish a better public image, as well as CSR is important to avoid misuse of resources که منابع که جلوگیری از منابعی که در دست ما شما هستند از او سوء استفاده نشود. To minimize environmental damage، به این خاطر ما CSR استفاده میکنیم که خطرات محیطی ما شما کم شود. همین قسم ما CSR به این خاطر مطالعه میکنیم for economic and social welfare of the community، به خاطر بهبود اجتماعی و به خاطر رشد اقتصادی ما از CSR استفاده میکنیم. در ضمن to reduce the social cost، تاکه همو کاست اجتماعی ما شما چیزی که باعثی شده او از او خود جلوگیری بکنیم. as well as to enhance the performance of employee، و به خاطر کارکردگی بهتری امپلایی کارمند ما میتونیم از CSR استفاده میکنیم، به این خاطر برشان ضرورت داریم. It leads to industrial peace. اگر در هم کمپانی های ما که شما فعالیت خود انجام میدیم it leads to industrial peace،
باعث امنیت صنعتی ما شما می شود as well as can generate more profit به خاطر به دست آوردن فایده زیاد ما از CSR استفاده میکنیم. Beside all this, CSR help us to satisfy the stakeholders. وقتی که ما از خودی از CSR استفاده میکنیم این باعث این هم میشود که کسایی که سهامدارای ما شما هستند هم به شکل مستقیم غیر مستقیم که سهامدارای ما شما داخلی و خارجی هستند رضایت خود را به دست بیارد and also help us to avoid government regulation and control. که همکاری ما را میکند که ما مطابق اصول قوانین دولت و کنترل دولت ما فعالیت‌های خود را پیش ببریم. enhance the health by non-polluting measures. اگر ما از نمو راه‌های تدابیر که محیط را کثیف نمی‌سازد، محیط زیست را کثیف نمی‌سازد، امرای مدعو که صحتمند باشیم، امرای مدعو همکاری میکند and it is a type of investment. خود CSR یک نوع از سرمایه‌گذاری هستند. So these were all about the CSR. Till then we will discuss about the next lectures and the details regarding the CSR. Till then, Allah Hafiz, wish you all the best. May you all be protected from the pandemic of COVID-19. Allah Hafiz.